سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما در شهر نوشهر هستیم در شمال ایران توی استان مازندران و اومدیم به سه‌شنبه بازار نوشهر که یکی از بزرگترین بازارهای محلی در شمال ایرانه و اومدیم که ببینیم حال و هوای این بازار چجوری و چیا داره و قیمتا چقدره. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. یه قارچای تازه بدم. هیچ دستیدم بیاد اینا رو دارم میخوام بخوریم دیگه. چیم نمیرسیم جان نسیم چیم بله عبدو جان چی میخواستی عبدو؟
از این لغت آره حساب خیلی اونا به زور میگیرن برو بلد آقای تنگش میشه الان شما این قطعا کردید هفتاد و نود بخوایم بریم از اونجا یه چیز بگیریم اونجا چوبیه رو بگیریم روشا Portakal taze çiğ, nerede olan bir isto? Yine bir isto.
خب ولش کن اساس گوشی واجب نیست. همیشه بگیرم همیشه بگیرم همیشه بگیرم دقيقة بس مسويها جتان همه کریس از بنده همه جان 250 نمون 280 تموم شد دو سه روز شده بیا هر روز 150 وزیر خاموش میشه مون اصلا ما چه باید خاموش باقیش نوزم
بازت برقصه میگه نه بیا بریم میگی میخوام بیا. این سه‌شنبه بازار دقیقاً همینجاست. دارید میبینید دیگه اونجایی که پرچم ایران هستشون پایین میشه سه‌شنبه بازار و همین قدم فاصله خیلی کمی داره تا دریای مازندران. اینم غروب زیبای شمال ایران. جای همتون خالی، یعنی دقیقاً با 1 دقیقه پیاده روی میتونید به دریا برسید. بهتره که بریم کمی قدم بزنیم و کمی ساحل دریا هم بهتون نشون بدم.